سه. میدونی اسرائیل هم ممکنه ما ولکن نیستیم دیگه بعد نه نیست نمیشه که من میکنم اتفاقا برعکس اتفاقا برعکس میگم دیگه گفتید آقا تو پشتی اشکال تو جنازه حماس نشون بده کار ازش برسیم که بریم برداد نمی‌رسه برداد نمی‌رسه شوهر شهرستان بودم حرفت درسته در خدمت فیلم برداری اینجا ممنوعه نمیگم زعفران گیرمی تو چنده؟ همینا؟ مثل های زغیر سلام احسان کجا میری؟ بده جان بده تا دعوا کن
شما هرچی اطلاعات سیمی هم بخوای از وسیله عادی نبود شما عادی بفهم آقا دقیقه من اینگه بوده هم شهر هفتاد و پنجاه بزنم ببریم ببین پسر آجی چی میگه؟